ҳамдиёрон азиз, салом алейкум. имрӯз 13 апрели соли 2025 қарор дорем дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд. Дар назди мо истодагӣ аст бародари мо Саиднабӣ. Саиднабӣ ҷураҷон, салом алейкум. Хуш омадед ба гурӯҳи ангур ва боғи мо. Саиднабӣ ҷураҷон, ҳамин сол бо хоҳиши шумо мо ҳамҷа ташкил кардем барои шумо 14 гектар, 14 гектар пистазор. авҷи пистаҳо чӣ хел аст? در این حال اوج پیش‌ازار تقریبا 90-95% گویم خطا نمی‌کنیم. این چیز بر کرده است. بر کرده شده است. حالا در پیش پا برگ می‌کند. ما اقدام گرفتیم که فکر به غلطی دیم که ما باید باغ کنیم. شما بیزنستون دیگر آخه؟ ما بیزنسمون دیگر نفرانه شرکتی استحصالی و فروشی لیدر نام داریم ما. لیدر. ما استحصالی سیخ دوزندگی کلان که مشغولی با از متای جینس، شیم‌های جینس، کورت‌های جینس که اکسپورت میکنیم ما خارجه و هم که مشغول میباشیم. بعد یعنی направление مقصدی نیتی کاری ما همین که چیکی نکنیم، ما بهترینش انتخاب میکنیم. زورترینش انتخاب میکنیم که آینده در نه تنها در خدمت ما باشد، در خدمت تمام خلق باشد، خدمت کند، یک فایده آورد. همین بعد ما اقدام گرفتیم که وقتی که باغ میکنیم، باغ هم زورش میکنیم، بهترینش میکنیم. هم به 20000 گفته خودمون انتخاب کردیم. چوب 20000 یگانه باغی که در عین حال در تمام دنیا یگانه باغی باشد که فایدهش از نسبتی دیگر باغ‌ها 10 مرتبه بعضا تا 15 مرتبه زیاد میباشد. اگر ساحه کشاورزی درخت باغداری تاجیکستان امسال در ولایت سوغد گیریم، اساساً این زندالو پروری، شفتالو پروری، گیلاس باشد، آنها سال از سال از سبب قیمت شدن قوه کاری نرخش نرخش در بازار جهانی پس رفته، یعنی فایده درآمدی درست گرفته نمیشود. نو پیسته باغ پیسته همیشه باغ می باشد که در یک هکتارش در یک سال بعد 6 سال بعد 5 سال وقتی که حاصل به میدارد از هر یک هکتار نکم از 15 تن حاصل گرفته می شود. اکنون خودتون حساب کنید که این چند فایده می شود، چند درآمد می شود. هم به از این درآمد انداز سپرده می شود، اندازهای کلان سپرده می شود. این به بودجت دولتی واردات های کلان می شود. هم ما اقدام گرفتیم که همین درخت پیسته یعنی باغ‌های پیسته تشکیل کنیم. رحمت سعیدنبی جون، ما تو هستیم، خدا نصیب کنه شما دستگیری میکنیم. انا نهولای بهترین پیسته رو کشیدید، با ما دستگیری میکنیم، سالهای آینده با شما رو دستگیری میکنیم، با مصلحت های خوب شما رو دستگیری میکنیم، مصلحت های خودمون آماده میتیم. زنگ زنید، ما هم وقت آماده در قوت شما ایستاده، در باغداری شما مصلحت ها داده، دست ما مصلحت میبیاد، یک کار میکنیم همش رو یک جای. خدا خواهد این پیسته رو اگر ما سوق سلامت مونیم نصیب باشد، همین 14 هکتار پیستازور شما رو ما با ویا میرسونیم، به خلق نشون میتیم که همین چگونه به حاصل درآمد. انا کوزی من نشون میتیم پیسته ها رو که چهل نشونما دارن. من این نشونمای پیسته ها میباشد، آدم ها میگویند که پیسته های ما نشونما نمیکنند. نکرد آب رو دیدید چهل آب موندگی. وقتی که آب رو که میمونید، بعد البته در بهار اینا هم خیلی نشونما میکنن. پوچم در آب اوتیده رفت، من اینش هم همین خیلی سبز کنه. ببینید من هم درست زوم قطعی بیارم خوبش در نظرم نمیتوبد. انا هم خیلی همیاران عزیز، همه همین پیستازورها، همه همین آب موندن، همش پیسته، همه همین سبز رفتگی. من همین پیش رفتن گرم اگر میبینید من ببینید همه همین سبز. برای اینا سبز کردن، مهر در کار، محبت در کار، آب دادن در کار. ببینید چقدر سبز، خشکش نیست. من پیسته ما خوش شد گفته بسیار آدم ها ایراد میگیرن. ببینید همش سبز شده است، همش. و پیسته که همین اول کشیدید شما در هر هفته آب تید، اگر این سبز شده میرود همش شوخی. من همدیاران عزیز در پناه خدا باشید، خیلی مهنت کنید، بعد راحتش رو 5-6 سال میبینیم. 5-6 سال این در تاریخ، در چینک تاریخ این هیچ نیست. تا 10 سال هم هیچ نیست، تا 20 سال هم هیچ نیست. در پناه خدا باشید. من هم خیلی پیستازورهای کلان کنید. من میدان دیدید 14 هکتار همش پیستازور. در پناه خدا باشید.
агар хушатон биёд як лайк монед, як падилитса кунед, як подписатса кунед, як рафиқои шумо бинад. илтимос дар панои худо бошед.